در همه روز بخش برنامه‌مون در همه روز که از دوشنبه تا جمعه برنامه ادامه میکند. این بخش هست، میتوانید هر روز آماده باشید ساعت 14 به وقت مسکو در برنامه هموطن اشتراک کنید، در بخش سوال جواب با ما هم صحبت شوید. با 3 سوالی که من پیشنهاد میکنم جواب درست گردانید. اگر با 3 سوال جواب درست گرداندید شما صاحب مبلغ میشوید. خب سخن رو دراز نمیکنیم، بر یک سرود چهارشنبه علاوتف رو طبیب ماهی رو پخش میکنیم، بعدا صحبت رو ادامه میدیم. لحظه ای کاش کمی صبر کنی به خاطر من، مرهمی حال دلم باش طبیب ماهر من با قربان تو حالت جذاب نگاهم، مبتلای تویم و لحظه ای کاش کمی صبر خسته نباشید شنوندگان عزیز. ادامه برنامه هموطن است. برنامه ما مستقیما جریان دارد در استودیو مرکزی رادیو مهاجر. ساعت به وقت مسکو 14:52 است و امروز دوشنبه 2 دکبر سال 2019. خب تقویم روز رو برایتون قرائت میکنم با اطلاع از بر پایه معلوماتی اگنتی ملی اطلاعاتی تاجیکستان خبر. خب 1 دکبر تجلیل کرده می شود روز بین المللی مبارزه بر ضد ویروس نورسایی مسئولیت آدم ویچ سپید. خب در قزاقستان در این روز پرزیدنت اولین تجلیل کرده می شود. در رومانیا روز متحده ملی، در ایسلندیا روز استقلالیت، در اوکراین باشد روز کارمندان پروکراتورا، یعنی که تجلیل کرده می شود در سنه 1 دکبر. خب
رویدادهای 1 دکبر رو اگر نظر کنیم، یعنی که روز یکشنبه رو، خب دیروزه رو 1 دکبر سال 2006 در دوشنبه نمایندگی یکی از بانک‌های کلان اقتصادی قزاقستان کامپرنس بانک شده است. 74 سال مقدم سال 1945 فدراسیون بین المللی دموکراتی زنان تأسیس یافته است. سال 1940 در ایتالیا در فروش مکرون و برنج معیار گذاشته بودند. سال 1942 افیوپیا بر ضد گرمانیا، ایتالیا و ژاپن جنگ اعلان کرد. خب سال 1948 در رومانیا فعالیت کلیساهای گرجی کاتولیکی قطع گردید. سال 1969 در کانادا دستگاه از نظرگذاری حالت مستی رانندگان جاری کرده شد. همچنین سال 2017 کمیته رشد نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، کمیته حضور میخوام شنوندگان عزیز، کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان به فعالیت آغاز کرد و سال 1863 در انگلیا هنگام بازی به دست گرفتن دویدن توپ فوتبال منع گردید. تقویم روز بود منظورتون. خب اینجا یک نفر شنونده نویسنده است که سلام، برنامه‌تون مستقیم است. بله، برنامه‌مون مستقیم است. میتوانید سوال خود رو بفرستید، به ما زنگ بزنید. رقم ما در استودیو فعال است 8967 111 5646 8965 151 014. فراموش نسازید در دوام برنامه، یعنی که در مابین برنامه بخش سوال و جواب است. ما بیایید درباره بخش سوال جواب کمی صحبت میکنم. بخش سوال جواب رو ما در مابین برنامه جای کردیم، یعنی که شما میتوانید مستقیما زنگ بزنید. خب من 3 سوال پیشنهاد میکنم. قاعده بخش سوال جواب همین است که 3 سوال پیشنهاد میکنم. سوال های عادی هستند، سوال ها راستگپ عادی هستند. 3 سوال عادی پیشنهاد میکنم. به هر یک سوال 30 ثانیه وقت جدا میکنیم. اگر با یکم سوال، دویم سوال جواب پورا گردانیدید، با سوم سوال جواب پورا گردانیدید، بدونید که مکافات پولی نصیب شماست. و اگر با 3 سوال جواب دادید، 4م سوالش با خواهش شما من پیشنهاد میکنم. اگر خواهش داشته باشید، نداشته باشید، از بازی دست میکشید. اگر خواهش داشته باشید، 4م سوال رو من پیشنهاد میکنم. اگر با 4م سوال چی میگه جواب درست گردانیدید، بدونید که مکافات پولی شاه جایزه امروزه را شما نصیب میگردید. خب برای همین به همه وقت میرسد. میتوانید ما رو پیگیری کنید در دوام برنامه. بخش سوال جواب رو حتما منظورتون میگردونیم. سید شریف در به ما نویسنده است که میبخشید یک سرود رو پخش میکردید درباره وطن. قبول؟ حتما پخش میکنیم. سرود درباره وطن رو از سید شریف درخواست کرده است. سید شریف نامشون، لیکن ننویسنده است این برادر که از کدام شهر با ما در ارتباط است، با چی کار مشغول است، این حال در کار است، بیکار است، استراحت دارد. خب سرود وطن رو خواستند سید شریف، حتما پخش میکنیم. برنامه ما مستقیما جریان دارد. زنگ بزنید، درخواست کنید. نزدیکان و دوستانتون رو به روز زادروزشون، به یکون روز سنه و فرخنده‌ای که هست شاد باش بگید، تبریکاتی خود رو برسونید و براشون سرود پسندیده‌تان رو درخواست کنید. خب ما سرود درخواست کرده سید شریف رو جستجو میکنیم درباره وطن. یک سرود وطن پیشنهاد پخش میکنیم. برنامه مستقیما جریان دارد. من بار دیگر شماره تلفن رو در استودیو نمبر میکنم 8967 111 5646 8965 151 014. فراموش نکنید زنگ بزنید. شما را مکافات پولی امروز انتظار است. مکافات پولی که با 3 سوال عادی جواب میگردانید. فکر میکنم سوالایی هستن که در دور
مکتبی میخوندیم این سوالا رو. بسیار سوالای ساده هستند. من مخصوصا سوالای ساده رو انتخاب کردم که بیننده نیز در وی نشود و سوالای ما را جواب گردانیده تواند. خب سرود، یک سرود در اجرای استاد سنگلی میرزویف تاجیکستان میشنویم، بعداً برنامه را ادامه میدیم. ای شعار ننگ و نامی تاجیکان پاینده باش، ای شکوه و احترامی تاجیکان پاینده باش، ای بهاری پیشکامی تاجیکان پاینده باش، ای شعاعی نور شامی تاجیکان پاینده باش، ای دیاری نیک نامی تاجیکان پاینده باش، تاجیکان پاینده باش، تاجیکان پاینده باش. صلح در روی زمین دنیای ارمان من است، صلح جوی و صلح پرور تاجیکستان من است، ملتی با صبر و تمکین سخت پیمانی من است، در سری غر محفلی شمعی فروزانی من است، کشوری صلح و امانی تاجیکان پاینده باش، تاجیکان پاینده باش، تاجیکان پاینده باش. تاجیکستان احترامی ما و غم دنیای ما، تاجیکستان یک بهاری خورم و زیبای ما، تاجیکستان عالمی مهر تمنای ما، تاجیکستان نامی نیکت شهرت و معنای ما، ای وفا و احترامی تاجیکان پاینده باش، تاجیکستان خانه‌ای امید و صلح و آشتیست، آشتی و صلح ما را از نیاگان وارثیست، وعدت و غم بستگی و صلح تاجیکیست، خلق ما اندر تلاشی نور و محوی تاریکیست، کشوری نور آفرین ای تاجیکستان زنده باش، تاجیکستان. خب خسته نباشید شنوندگان عزیز، یک لحظه هم بود به یاد وطن سر زدیم و سرود رو در وصف تاجیکستان شنیده در اجرای استاد سنگلی میرزویف. خب در اینجا سرود درخواستی آماده ایستاده است. شنونده ما چه رقم اخیر تلفنشون 85 81 در واتساپ به ما نویسنده است که خب نویسنده است که یک سرود مینو رو پخش میکردید. حتما ما برادر عزیز سرود مینو رو پخش میکنیم، سرود در اجرای مینو رو حتما پخش میکنیم، شما ما رو همراهی کنید. خب برنامه مستقیما جریان دارد، برنامه هموطن است. شنوندگان عزیز فراموش نسازید می توانید در دوام برنامه زنگ بزنید. مستقیما برنامه ما جریان دارد. شماره ما در استودیو 8967 111 56 46 8965 151 014.
خب در اینجا یک نامه درخواستی دیگر آمده است. سلام برادر، نویسنده است چرا خیلی خیلی تلفنشون 1312. دوستم نکبخت را به روز زادروزش تبریک میگویم، نویسنده است. ما نیز در تبریکات شما شامل میشویم. نکبخت دوست شما را تبریک میگویم. بگذار که 100 ساله ها عمر دراز و جاویدانه ببینند و تنشان درد را نبینند. یک سرود گفته است ولی که نگفته است در اجرای کی. سرود رو درخواست کرده است ولی نگفته است که در اجرای کدام سراینده سرود رو پخش کنیم. خب در اینجا سرودی درخواست کرده 85-81 رو پخش میکنیم، بعد هم برنامه رو ادامه میدیم. سرود در اجرای مینو. خب شنوندگان عزیز خسته نباشید. برنامه هموطن مستقیما جریان دارد در استودیو مرکزی رادیو مهاجر. خب در اینجا گفتیم برنامه فرهنگی است، برنامه استراحتی است. بهر فراغت شما است، میتوانید سوال و درخواست‌های خود رو پیشنهاد کنید. دوستانتون نزدیکانتون رو بر روز زادروزشون یا که یگان روز فرخندهشون تبریک بگویید. در اینجا فراموش نسازید که در دوام برنامه بخش سوال جواب جریان میگیرد و حتما در بخش سوال جواب فعالانه شرکت کنید. شما رو مکافات پول انتظار است. خب در اینجا یک نفر نویسنده است در واتساپ ما. من شماره رو در استودیو به شما یک بار دیگر خاطر رسان میکنم. 8967 111 56 46 8965 151 0410. برنامه ما مستقیما جریان دارد، میتونید زنگ بزنید. خب همراه ما در تماس باشید. در اینجا یک نفر نویسنده است، عزیز جان جیانم را نویسنده است که بر روز زادروزش تبریک میکنم. یک سرود در اجرای محسن درخواست کرده است. فکر میکنم همون محسن سراینده ایرانی رو در نظر داشته باشند. بر روز زادروزشون جیانشون عزیز جان رو تبریک کردند.
و ما نیز در تبریکات شما همراه میشویم. اگر برادر هستید، اگر خواهر هستید، راستی گپ نویسنده است معلوم نیست. خب گفتنیم که امداد خدا باد یارد، اقبال زمانه در کنارت، چشم نرسد به اعتبارت، حفظ یزدان بود نگهبانت. خب سرود درخواست کرده شنونده رو در اجرای محسن ابراهیم زاده میمونیم. مرحمت. محسن ابراهیم زاده. دونه دونه این سیکه حالا بینمونه، مال خودمونه، ما رو به هم میرسونه. دونه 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 یه ستاره تو آسمونه، یه جوری میزون میکنه که ما رو باز به هم برسونه. دل گرفتاره، عاشق یاره، من نمستم و هوشیار، حال جدیدی بینمونه. یه چیزایی توی چشاته که دلمو میلرزونه، آدم از سک و تنهایی بدجوره میترسونه. این زندگی نمیشه باشه یه زندونه، چی داری که نفساتم آخه یه جورایی در میمونه. گرفتار شد وقتی که دل بریاتو دیدی، شب بی افسار شد. تو دل ربای منی، نفسی هوای منی، بالا بری پایین بیای تو دیگه برای منی. یه چیزایی توی چشاته که دلمو میلرزونه، آدم از سک و تنهایی بدجوره میترسونه. این زندگی نمیشه نباشه یه زندونه، چی داری که نفساتم آخه یه جورایی در میمونه. چشاته که دلمو میلرزونه، آدم از سک و تنهایی بدجوره میترسونه. این زندگی نمیشه نباشه یه زندونه، چی داری که نفساتم آخه یه جورایی در میمونه. باز هم درودها به شما شنوندگان عزیز. برنامه هموطن است مستقیما از استودیوی مرکزی رادیو مهاجر جریان دارد. برنامه فرهنگی است. ما به بخش سوال جواب نزدیک شده ایستادیم، چون که چطوری وعده داده بودیم در مبین برنامه گفتیم که بخش سوال جواب رو دایر میکنیم. در اینجا یک شنونده چهار رقم اخیر شماره تلفنشون 1284 از ماگنیتگورسک نویسنده است و یک متن نیز روان کرده است. درخواست کرده است که همین رو بهر شما بخونم. متنم این شنونده روان کرده است در صفحه واتساپ ما. تلفن استودیو رو من قرائت میکنم، بار دیگر در خاطر بگیرید و زنگ بزنید. بخش سوال جواب نزدیک اومده استودیو است. 8967 111 56 46 8965 151 014. شنونده ما یک متن بگیم هم خطا نمیکنیم ارسال کرده است از ماگنیتگورسک. چهار رقم اخیر تلفنشون 1284 درخواست کرده است که همین رو من بخونم. خب میخونم، گوش میکنیم، بعداً ادامه میدیم.
خب از ماگنیتوگورسک نویسنده است فصل 10 نیز فرا رسید. آهسته آهسته پشت تیرزه برف میبارد. به بیرون نظر کردم و مادرم به یادم رسید که در زمستان زیر صندلی گرم خانه برایم قروتاب می آورد و با اهل عائله سرجم می نشستیم و قروتاب را می خوردیم. چه خوش روزهایی بودند که در وطن داشتم. با این نان گرمی مادر جانم را یاد کردم. همین که حالا برف می بارد غم درون سینه ام را پر می کند. یادی از روزهای آوان جوانی می کنم. به یاد می آورم که چطور بعد از انجام درس از مکتب تا به خانه رسیدنم با همراهی همسنفانم برف بازی می کردم. بله، برف بازی. افسوس که دیگر آن روزها بر نمی گردند و عمر هم در گذر است. برف دانه دانه با جامعه سفید خود قبط زمین را می پوشد و همه جای را سفیدی می بخشد. اما دلم پر از سیاهی هاست. قصه و روزهای ناگفته نهانند که با گفتنشان کتاب ها ایجاد کردن ممکن است. لیکن به این همه نگاه نکرده به خود تسلی می دهم که من در غربتم. اینجا نه مادرم است و نه کسی دیگر که به من دل برداری کنند. من باید کار کنم تا مبلغی به دست بیارم و به خانه بفرستم به مادر جانم. بله، همین طور هم کرده ایستادم. راستی گپ نمیدونم این شنونده کی است. نامشون رو هم درج نکردند. 4 رقم اخیر تلفنشون 1284 از ماگنیتوگورسک نویسنده است. خسته نباشید، رو افتاده نباشید. ما نیز در غربی هستیم. شنوندگان عزیز، ما نیز در برابر شما. خب، برنامه رو ادامه میدیم. برنامه فراغتی است. این شنونده که درخواست کرده بود ما نتوانستیم که درخواستش رو رد کنیم. به همین خاطر متنی که روان کرد من قرائت کردم، خوندم. خب، میگذاریم به بخش سوال و جواب. کسی که آماده هست میتواند به ما زنگ بزند. شماره ما در استودیو 8 967 111 56 46 8 965 151 0410. بخش سوال جواب است. بار دیگر خاطر رسان میکنم قاعده بخش سوال جواب رو. من روی برنامه به شما 3 سوال پیشنهاد میکنم. به هر یک سوال 30 ثانیه وقت جدا میکنم. اگر با 3 سوال جوابی درست کردید شما الکی غالبی برنامه غالبی بخش دانسته میشوید و مکافات پولی را میگیرید. لیکن من به شما پیشنهاد میکنم که با 4 سوال جواب گردانید. اگر خواهش جواب گردانیدنتان باشد مرحمت، لیکن خواهش نداشته باشید با 4 سوال جواب گردانیدن، شما میتوانید از ادامه بخش سوال جواب دست کشید و با 3 سوالی که جواب دادید با هر یک سوالی جواب دادتون 100 روبل، یعنی که با 3 سوال جواب دادید 300 روبل روسی رو برد میکنید. اگر راضی شوید و با 4 سوال من نیز جواب دهید، نه اینکه 400 بلکه 500 روبل برد میکنید. یعنی که خواهش در دست شماست. میتونید که با 3 سوال جواب گردانید 300 روبل رو گیرید، یا اینکه یک سوال دیگر علاوه میکنم 500 روبل رو برد میکنید. یعنی که شما 100 روبل دیگر اضافی گیم هم برد میکنید، خطا نمیکنیم. خب، بخش سوال و جواب است. اگر یگان نفری که باشد مرحمت زنگ بزند، مستقیما با ما در تماس باشد. خب، سوال های سادان و مفهوم هستند. میتواند که زنگ بزنید، من برای شما قرائت میکنم، وقت جدا میکنیم، کمک نیز میکنم. خب، فکر میکنم که از عهده‌اش میبراید، چون که سوال های دشوار نیستند و این رو علاقه ما در سالهای مکتب خانی هم گذاشته بودیم. خب، در اینجا یک نفر نویسنده است که بخش سوال جواب کی شروع می شود. من به همون کس جواب دادم که سوال جواب شروع شده است. الکی می توانید زنگ بزنید. 16 13 السلام علیکم نویسنده است. و علیکم سلام. خب،
چی خواهش داشته باشن این برادر یا اینکه خواهر یا اینکه اپا نمیدونم. سلام علیکم نویسنده است. ما نیز به شما سلام میگیم اگر ما رو میشنوید. خب 12-15 نویسنده است که بخش سوال جواب رو که شروع میکنه. دلکه شروع کردیم ما رو میشنوید شنونده عزیز. من بار دیگر شماره تلفن رو در استودیو که فعال است این خاطر رسان میکنم. 8967 111 56 46 8965 151 04 10. بار دیگر میگم که سوال ها ساده هستند. به نهایت سوال های ساده هستند. خب سوال ها رو من خودم انتخاب کردم. سوال های ساده انتخاب کردم که شما نیز در جواب دادن چه تنقیصی نکشید گیم ده. خب به همین خاطر سوال های ساده هستند. زنگ بزنید. ما رو همچنین در شبکه‌های اجتماعی فیسبوک و یوتیوب مستقیما تماشا دارند به طور ویدیویی آنلاین. خب 16-13 باز نویسنده است. سلامت باشید برادر جان. تشکر. شما نیز سلامت باشید. اگر به سوال ها جواب دادن خواهش جواب دادن داشته باشید مرحمت زنگ بزنید. سوال ها ساده هستند. به سوال ها جواب گویید و مکافات پولی رو برد کنید. سوال رو تکرار میکنم همون زمانی که شما مستقیما زنگ بزنید. 16-13 من خطاب بر شما میگم. سوال رو همون زمانی میگویم که شما مستقیما زنگ بزنید. خب اگر زنگ بزنید آماده باشید. سوال عادی است. شما در دوام 1 دقیقه اگر هم گویم خطا نمیکنیم 500 روبل برد میکنید. برنامه ما هر روز مستقیما جریان میگیرد. تصور کنید که در یک هفته 5 روز از روز دوشنبه تا روز جمعه برنامه ما مستقیما جریان میگیرد. به هر نفر ما 500 روبل تقدیم میکنیم. اگر که به شرطی که به سوالای ما جوابی درست گردانده تواند. لیکن من در همه وقت کوشش میکنم که سوالها ساده باشند، عامه فهم باشند. حتی همین خیلی سوالای باشند که شما شنیده اید. شاید که به طور هر روزه به این سوالها برخورد میشوید، یعنی که از اینو آگاه میشوید. یک نفر دیگر همین 16-13 نویسنده است که آرزو مراد به سلام رسانید اکا جان. تشکر. قبول میکنیم که آرزو مرادش کی باشد به آرزو مراد سلام میرسانیم. هست یک نفر که بس بخش سوال جواب همراهی کند ما رو و به سوال های ما جواب گرداند. خب شما فکر کنید تا فکر کردنتون من یک سرود رو در اجرای خب سومن و سنگلی پخش میکنم. سرود انار دانه دانه رو. تا انجام سرود فکر کنید آماده باشید. بار دیگر میگویم که به طور ساده است. سوالو مشکلی نمیکشید. حتما فکر میکنم به سوالها جواب دادن میتوانید. هست نفری که به سوالها جواب میدید. کدام نفری که آماده هست بعد پخش سرود سنگلی و سومن انور دانه دانه میتوانید زنگ بزنید و با سوالها من سوالو قرائت میکنم، وقت جدا میکنم، با سوال جواب گردانید. لبی جوشیش ناید یادم آمد، روخان سنجیده ناید یادم آمد. لبی جوشیش ناید یادم آمد، روخان سنجیده ناید یادم آمد. سخن گفتی سخن از من شنیدی، سخن گفتی سخن از من شنیدی. سخن بر گفته هایت یادم آمد، سخن بر گفته هایت یادم آمد. انار دانه میکرد یارو نگاه نمیکرد، انار دانه میکرد یارو نگاه نمیکرد. چیزی میکرد نمیکرد دل ما دیوانه میکرد، چیزی میکرد نمیکرد دل ما دیوانه میکرد. انار دانه میکرد یارو
و میشنویم زنگ تلفنی رو. الو سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم سلام. روزتون بخیر و شادی باشد. از کجا زنگ میزنید؟ رادیو مهاجر؟ بله رادیو مهاجر شما رو گوش میکنیم. از کجا زنگ میزنید؟ روزتون بخیر. روز شما هم بخیر. تشکر برادر عزیز. از کجا زنگ میزنید؟ از شهر تلیاتی. از شهر تلیاتی. این خطا نکنم اگر ولایت سمره. خب با چی کار مشغولید؟ استراحت دارید؟ کار کرده ایستادید؟ کار محافظ کار میکنید. شنیدم. تشکر. خب برادر برنامه هموطن است مستقیما بخش سوال و جواب. سوال ها ساده هستند. سوال های ساده هستند. حاضر یک دقیقه. سوال ها بسیار ساده هستند. بسیار سوال های هستند که شاید که به طور هر روزه به اینها برخورد کنید شما. سوال ها بسیار ساده هستند. با 3 سوال شما جواب میگردونید. 300 روبل روسی رو برد میکنید. همین لحظه من به شما میگذرونم. اگر 4م سوال دا من پیشنهاد میکنم خواهشتون باشد جواب میدید، نباشد با هم 3 سوال جواب دادتون 300 روبل رو میگیرید. اگر با 4م سوال جواب دادید مبلغ مکافات پولی شما نه 400 روبل بلکه 500 روبل رو در بر میگیرد. راضی باشید. مرحمت. من سوال رو یکم سوال رو پیشنهاد میکنم. نام شما چیست؟ نامتان رو نگفتید. نومان. خب برادر نومان گوش کرده ایستاده اید مرا؟ سوال یکم همین است که پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه از چند ناحیه عبارت است؟ یعنی که در شهر دوشنبه. خب یک دقیقه من سوال رو با آخر برسانم. خب در شهر دوشنبه چند ناحیه موجود هست؟ 30 ثانیه وقت جدا میکنم. مرحمت فکر کنید. در شهر دوشنبه 4 ناحیه است و چی نام دارند؟ خب 4 ناحیه. شما آماده هستید؟ من وقت رو باز دارم. شما علاقه خب وقت رو باز دارم یا نه؟ داره. وقت رو باز داشتم در 23 ثانیه. مرحمت جواب گویید. در دوشنبه 4 ناحیه. خب کدام ناحیه ها؟ وحده، شاه منصور. ناحیه شاه منصور رو شنیدم. یک بار دیگر شاه منصور. دویم ناحیه رودکی؟ نه قریب آوردید. ببینید ناحیه های رودکی، وحدت و ارزوب اینها ناحیه های تابع مرکز جمهوری تاجیکستان حساب میخورند و اینها به حدود شهر دوشنبه داخل نمیشوند. اینها ناحیه های اطراف هستند. لیکن در درون شهر دوشنبه باز 4 ناحیه هست. یک تا شاه منصور شما درست گفتید. 3 ناحیه دیگر مانده است. در شهر دوشنبه 4 ناحیه هست. شاه منصور، پیش راه آهن بود. ناحیه حاضر نامی دیگه نمیدونم. ناحیه اسماعیل سامانی دویمش درست. خب 3مش رو فکر کنید. به حرف اس هست. به حرف سه سامانی گفتید. باز این ناحیه نیست. به حرف سه هست. خب اینجا زنگ علاقه شده ایستاده است. جواب گوید که یک نفر دیگر آماده است و سوالا جواب میگید. به حرف سه است. خب فکر کنید. من منطقه‌اش رو حاضر میگم به شما که از کجا آغاز میشود این ناحیه. این ناحیه که حاضر که سامانی رو گفتید. شاه منصور، سامانی، باز یک تا دیگر به حرف اس، یک تا دیگر به حرف ف. نگاه کنید. ناحیه که سیومش که حاضر که شما باید به حرف اس بگویید سر می شود از چهارراهی نزد بیمارخانه قره‌بالا میگوییم که قریه بالا. از همینجا شروع می شود تا دروازه جنوبی تا انمون سرشوی ناحیه شهرینه و ناحیه رودکی طرف شهر ترسونزاده می رفته گیره. همین ناحیه نام دارد. همین ناحیه رو در بر می گیرد. یعنی که با حرف اس. اگر باور کنید 45 دارم دوشنبه ندیدیم. ایستید. شما 45 ساله هستید دوشنبه را ندیدید؟ نه آخه.
شما از کدام منطقه تاجیکستان هستید؟ اکای نعمان. خب از کجا هستید؟ اسفرا. از اسفرا. از اسفرای بوستانی بعد چرا دوشنبه رو ندیده تا حاضر؟ چاپو. اگر اکای نعمان اگر راستش رو گویم من هم اسفرا رو ندیدم تا به حال، لیکن آرزوی دیدن رو دارم که یک بار مهمان اسفرا شوم و آش اسفراگی رو خورم. قبول شماره تلفن شما رو من لکه دارم 5076 شماره تلفن شما رو دارم. خب بیاید من به شما یک سوال دیگر میدم. سوال یکم رو گذشت میکنیم، سوال دوم رو دیم. سوال یکم رو حساب نمیکنیم چون که به خاطر حساب نمیکنیم که شما شهر دوشنبه نرفته از همین حساب. یک سوال دیگر میدیم نزدیکتر به همون مکان زیست شماست. سردفتر ادبیات کلاسیکی فارس و تاجیک است؟ سردفتر ادبیات فارس و تاجیک ابو عبدالله رودکی. خب آفرین. کدام سال تولد شده است، کدام سال وفات کرده است استاد رودکی؟ سالی 800 نزدیک آوردید 850 از 800 در تولد شده 932 مرد بگیر یاد من نیست علاقه که تخمین همیشه. یک چیز رو میپرسم از شما، جواب شما رو قبول درست نیست لیکن درست علاقه شما 70-80% جواب رو درست سوال رو جواب رو درست دادید. شما سال چندم مکتب میانه رو ختم کردید؟ اکای نعمان سال چندم مکتب؟ سال 1988. سال 1988. خب علاقه این سوال دوم است، شما متاسفانه جوابی پورا نمیدید. خب بگذار که این سوال دوم شما رو ما همچون سوال یکم قبول میکنیم. بله استاد ابو عبدالله رودکی سردفتر ادبیات کلاسیکی فارس و تاجیک سال 858 به دنیا آمدن، سال 941 وفات کردن. یک جواب درست شما رو قبول میکنیم، میگذاریم با سوال دوم حساب میکنیم. بله این رو یکم حساب میکردیم با سوال دوم میگذاریم. درست؟ آها. خب سوال دوم رو گوش کنید با دقت. باز هم سوال ساده است. مرکز مأموری ولایت ختلان کدام شهر است؟ وقت رفت. مرکز مأموری ولایت ختلان کدام شهر است؟ نامش چیست؟ بختر. استاپ. قپیتیم. یک بار دیگر تکرار کنید. بختر. یعنی که شما اطمینان دارید که با پورگی که مرکز مأموری ولایت ختلان شهر بختر باشد؟ من باور دارم. خب امین شهر تا سال 2018 چی نام داشت؟ نمیدونم راستیگه. از سال 2018 اینجانی بختر نام دارد. این تا سال 2018 دیگر نام داشت. اگه باور که هر روز اولش کنند دوسته نمیشه. سوال شما رو قبول میکنیم. بله شهر بختر نام دارد. از سال 2018 اینجانی شهر بختر نام دارد. تا سال 2018 بود شهر قرغنتپه. قبول. دویم سوالتان قبول. خب میگذاریم با سوم سوال. خب در حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان چند شهر و ناحیه می باشد؟ من 3 واریانت پیشنهاد میکنم. از همین یک تاشر رو شما انتخاب بکنید. 30 ثانیه بعد از 3 واریانت رو قرائت کردن 30 ثانیه وقت جدا میکنم. شما 30 ثانیه فکر کنید. میتوانید از کمک دوستان استفاده برید، مشکلی نیست. خب در حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان چند شهر و ناحیه می باشد؟ یکم 2 شهر 6 ناحیه. دوم 1 شهر 7 ناحیه. سوم 1 شهر 6 ناحیه. یعنی که یکم واریانت 2 شهر 6 ناحیه، دوم واریانت
یک شهر 7 ناحیه. سوم وریانت یک شهر 6 ناحیه. وقت رو جدا استید من وقت رو جدا میکنم. فکر کنید 30 ثانیه وقت دارید. شهر خورو اشکوشیم جلوغتور نیشکوشیم 15 ثانیه دیگر مانده ایستاده است. فکر کنید برادر. 2 شهر 6 ناحیه، یک شهر 7 ناحیه، یک شهر 6 ناحیه. وقت به انجام میرسد. کدام یک شهر 6 ناحیه. سوم وریانت یعنی که شما اطمینان دارید؟ اکا نومان برادر از شهر تالیاتی. چه رقم اخیر تلفنتون؟ خب یک بار من نظر کنم. 5076. متاسفانه با سوال جواب نادرست دادید. متاسفانه. خب سلام رسونید. با کی سلام رسونم؟ غفران وهابов. با استاد غفران وهابов سلام شما رو حتما میرسانم. فکر میکنم استاد نیز ما رو میشنوند. تشکر زیاد. میتوانید پگاه باز زنگ زنید. سوالای ساده است. سوالات ساده نه. سوالات این بعد از نگم استقلال من تو استقلالت سوالته. تو استقلالیت. قبول. پگاه برای شما مخصوصا سوالهای تا استقلالیت جدا میکنیم. یعنی تا دوره استقلال تاجیکستان، یعنی که تا سال 1991 انتخاب میکنیم. مرحمت جواب دید. تشکر برای زنگتون. یگان درخواست داشته باشید، یگان سرود درخواست داشته باشید، ما حتما پخش میکنیم. تشکر. خب شنوندگان عزیز، یک نفر دیگر در خط علاقه است. 8280. الو، سلام علیکم. الو، سلام علیکم. ما رو میشنوید؟ و علیکم سلام. از کجا زنگ میزنید؟ من از شهر مسکو. از شهر مسکو. نزدیک بود هستیم کو برادر؟ در کدام منطقه شهر مسکو قرار دارید؟ مسکو خودش با ما را در مسکو خودش هستیم. من نظر داشتم در کدام مترو قرار دارید. نه مترو به نیست خونه. منطقه زیستتون نمیخواستم فهمم. خب قبول. بخش سوال جواب است. مستقیما جریان دارد در برنامه هموطن. شرطای بازی رو من یک بار دیگر به شما قرائت میکنم. خب 3 سوال پیش میاد میکنم. سوال های ساده. اگر با 3 سوال ما جواب درست گردانیدید، حساب کنید که 300 روبل الکی برد کردید. لیکن من 4مین سوال رو با خواهش شما پیشنهاد میکنم. اگر خواهش داشته باشید با سوال 4م جواب میگردانید. اگر جواب گردانیدید با سوال 4م، یعنی که شما نه 400 روبل بلکه 500 روبل برد میکنید. ما هر یک جواب رو 100 روبل حساب میکنیم، لیکن از 3م سوال بالا که شد ما 4م سوال شما رو 500 روبل الکی حساب میکنیم. یعنی که 4م سوال شما رو 200 روبل حساب میکنیم. خب نامتون چیست برادر؟ نامتون رو میگفتید. شاهین. خب اگر مخفی نباشد با چه کارها مشغول هستید در این؟ من کار میکنم شاهین. خب بهترین نان حلال رو شما میخورید. خب باشتون بود. آماده هستید شاهین؟ خب بیایید سوالا رو انتخاب میکنیم. خب گوش کنید. سوال اول. به هر یک سوالی که باید جواب گردانید 30 ثانیه وقت دارید. میتوانید فکر کنید، از کمک دوستان پرسید، لیکن فقط در دایره 30 ثانیه. قله بلندترین تاجیکستان چی نام دارد و چند متر درازی دارد؟ قله اسماعیل سامانی نام دارد.
истед. Саволро гӯш кунед. Қулаи баландтарини Тоҷикистон чӣ ном дорад ва чанд метр дарозӣ дорад? Чанд метр? Ман вақтро ҷудо мекунам. Рафтем, фикр кунед 30 сония. Бист сонияи дигар вақт доред. Фикр кунед. Фақат кӯмак карда метавонам бигӯям ки аз 7000 зиёд аст. На кам аз 7000 аст. Яъне ки дарозии қула. Хоб, вақт ба анҷом мерасад. Вақт аллакай ба анҷом расид. Хоб, шуморо гӯш мекунем. قله اسماعیل سامانی نام داشته 7495 متر تشکیل میکنه. офарин шоид. саволи шумо дуруст аст. Бале, қулаи баландтарини Тоҷикистон ном дорад Исмоили Сомонӣ, дарозияш 7495 бале, 7495 метрро ташкил медиҳад. Фикр мекунам ки Google бисёр ёрдам кард, не? ёки худатон медонистед иро? نه من یک تلفن دارم نه خدا باشه نه مکتب ادا کنه البته اگر توجیه باشه همین کلی در تاریخستان بوده رو ندانیم چیکار کرده گشتیم چه توجیه بله آفرین با جرأتتون. خب کدام سال مکتب رو ختم کردید؟ مکتب میونه کدام سال؟ سال همین 2019 ادا کردم. من حال 18 از سال میباشم. خب فهمو. خب بیایید همون سوال اول رو به شما دیم. چون از مهر و محبت وطن سخن گفتید، الان سوال اول رو به شما میدیم که جواب گردانید. موی سفید هم نبود، به فکرم جواب بده که نومان. خب بیا شما آماده هستید که به سوال جواب گردانید؟ خب گوش کنید. پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه از چند ناحیه عبارت است؟ لیکن اول جواب نگوید، من یک چیز رو از شما پرسان کنم. به دوشنبه رفته اید؟ نه. عموما؟ نه واپسی ولی نه ندیدم. خب شما از کدام منطقه تاجیکستان هستید؟ من از خوجند. از شهر خوجند. من که خوجند رو دیدم، برای چی شما دوشنبه رو ندیدید؟ فرصت نشد، مکتب ادا کردیم، زندگی مجبور کرد برآمده آمدیم. خب امیدوارم که به مهمانی میایید. البته. خب سوال. پایتخت تاجیکستان شهر دوشنبه از چند ناحیه عبارت است؟ 30 ثانیه وقت رو جدا میکنم. فکر کنید نام ناحیه ها رو نیز خواهش میکنم بگویید. خب چون که سوال بسیار ساده است. پایتخت تاجیکستان، یعنی که اگر عادی کرده گویم در شهر دوشنبه چند ناحیه وجود دارد؟ در خود شهر دوشنبه باز میگم که ناحیه های رودکی، وحدت، شهر نو، این ورزاب که در اطراف پایتخت هستند، در اطراف دوشنبه، اینها به شهر دوشنبه داخل نمیشوند. اینها به ناحیه های تابع مرکز جمهوری تاجیکستان داخل میشوند. در علاوه‌دگی در درون شهر دوشنبه چهار ناحیه است در همین حدود دوشنبه، در حدود شهر دوشنبه 4 ناحیه است. زیاد نیست، 4 ناحیه است در خود درون دوشنبه که همینا مستقیما در درون دوشنبه هستند و حتی من میتوانم منطقه هایش رو بگویم. مثلا سر میکنیم از طرف شهر وحدت، از دروازه 9 کیلومتر میگیم، به طور معمولی مردم میداند تا اگر خطا نکنیم تا تانکا میگویند که ریاست کارهای داخلی شهر دوشنبه. همونجا یک کوپرک است، یک ماست است. اگر دانید شما رفتگی نیستید، تا همینجا همین ناحیه داخل می شود. بعد از او یک ناحیه دیگر داخل می شود. خلاصه همین 4 تقسیم از شهر دوشنبه به 4 ناحیه. خب وقت رو جدا میکنم، فکر کنید. شهر دوشنبه از 4 ناحیه عبارت است. من جواب میتونم. سوال فهمیدم، جواب میتونم. به هر حال از روی قاعده من 30 ثانیه وقت جدا میکنم برادر. فکر کنید. نامهایشان رو به خطا کوشش کنید. فکر کنید شما الکی به یک سوال جوابی درست گردانیدید. پانزده ثانیه دیگه وقت دارید.
дар шаҳри Душанбе чанд ноҳия мебошад? نوع سینو истед вақтатон ба ҳаҷом нарасидааст. хуб аллакай вақт ба анҷом мерасад. марҳамат шоҳин ба савол ҷавоб гардонед. نوع سینو хуб қабул якум қабул اسماعیل سامانی бале فردوسی фирдавсӣ бале ва مرکزی با مرکزی سامانجاد کجا шумо ҳозир гуфтед ки исмоили сомонӣ синно фирдавсӣ فردوسی анамин ахирон ноҳияи мондааст ки аз 9 километр مرکزی سامانجاد رودکی не гуфтам ки ба шумо рудакӣ дар ноҳияҳои тобеи марказ дохил мешавад. ба шаҳри Душанбе алоқае надорад. مرکزی биёед як кӯмак мекунам биёед як кӯмак мекунам ба шумо. ба ҳарфи ш оғоз мегардад. شه ба ҳарфи ш сар мешавад, ноҳия оғоз мегардад аз дарвозаи شیرازی як бори дигар нафаҳмидам. نوع شیرازی не ноҳияи широзӣ вуҷуд надорад умуман дар Душанбе. ба ҳарфи ш як бозори маъруфам буд бародар. ба ҳамин ном як бозори маъруфам буд дар шаҳри Душанбе. дар шафати маркази савдои Садбарг мегуфтем, каме болотар аз шафати маркази савдои Садбарг анамунҷа як бозори машҳурам буд. оли бозор арзи вуҷуд надорад. як чанд сол шуд бозори нав сохтан. шаҳритуз не, ноҳияи шаҳритуз дар вилояти Хатлон дохил мешавад. хеле дур аст аз шаҳри Душанбе бародар. як бозорам буд. бозора Зилёни мегуфтанд ба забони русӣ, лекин номаш дар асл ба ҳамин ноҳия вобастагӣ дошт, чунки ноҳия дар ҳамин бозор дар ҳамин ноҳия ҷойгир аст. як ноҳия дигар мондааст. фикр кунед ба ҳарфи ш номи бозор Зилёни буд. ба забони русӣ Зилёниш мегуфтанд, дар байни мардум машҳур буд ба номи Зилёни. шумо барои ҳамин як номро ёфтан аз бозӣ даст кашиданед? نه من دست کشیده نیستم درست همین آخران شنه دیگه من دست کشیده نیستم исмоили сомонӣ гуфтед дуруст. ноҳияи сино гуфтед дуруст. аз ҳама калонтарини ноҳия дар шаҳри Душанбе ноҳияи сино аст. наздик ба 2 баробари дигар ноҳиё аст масоҳаташ. бениҳоят калон аст. фирдавсӣ гуфтед дуруст. минтақаи тарафи бозори Саховат, тарафи як қисми бозори Корон, ино дар ноҳияи фирдавсӣ шаҳри Душанбе дохил мешаванд. бале. анамин як ноҳия дигар мондааст. ман ҳозир минтақаашро ба шумо мегӯям. сар мешавад аз дарвозаи анамун тарафе ки аз шаҳри Ваҳдат меоӣ то анамун раёсати корҳои дохилии шаҳри Душанберо гуфтам ки назди танка мегӯянд дар Душанбе, бисёр маъруф аст. то ана ҳамин минтақаро ҳамин ноҳия ҳисоб мехӯрад. ба ҳарфи ш оғоз мегардад номи ноҳия. баъдан як кӯмаки дигар ҳамин ки ба шумо дар шаҳри Душанбе то 1-2 сол пеша як бозори бисёр маъруф буд бо номи Зилёни бозор. Зилёни бозор мегуфтанд, лекин дар асл номи бозор ба ҳамин ноҳия номгузорӣ шуда буд ба ҳарфи ш. шумо агар ёбед ки бозори Зилёни номи аслиаш чӣ буд, яъне ки шумо номи ноҳияро ёфтед. دیگه کمک کرده نمیتونه نوم قدیمه یا که نوم نامه номи навам нест, номи бисёр машҳур аст. ҳатто бачаҳо бисёр ин номро доранд. ман ҳатто рафиқое дорам ки ҳамин номро доранд. шоҳ давомаш шоҳ 6 ҳарфи дигар монд. шоҳ. бовар кунед аз ин кӯмак кардан зиёд наметавонам. шумо ба як савол ҷавоби дуруст гардонида будед. ин дуюм савол аст, ман ба шумо пешниҳод мекунам. агар ба ин ҷавоби дуруст гардонидед, сеюм савол мешавад. ҳамин тавр шумо бурд мекунед бозиро. шоҳ фикр кунед. خب بیایید راضی هستید که سوال رو تغییر دیم؟ دیگر میشه. اگر شما راضی باشید من این سوال رو تغییر میدم. این سوال رو همین خیلی به جواب میگذاریم، حساب نمیکنیم، میگذاریم به سوال دیگر. راضی هستید؟ مالفه. خب
سوال دیگر. گویی که چیز بود ندانستگیم چیز بود سیم ناحیه شاه منصور نام داشتند. بسیار ناحیه مشهور است که شما نام امیر را از خاطرتون برآوردید. من فکر میکنم برای که باید شنیده باشید. خب این سوال رو ما جواب شما رو قبول نمیکنیم، حساب نمیکنیم، میگذاریم با سوال دوم. گفتم نه که 80% گفتم و خمالش 80% با کمک من فراموش نکنید. ها خودم گفتم که خب بیایید با سوال دیگر میگذاریم. خب نگاه کنید. شاعر خلقی تاجیکستان استاد میرزا ترسونزاده کدام سال به دنیا آمدند؟ سوال رو شنیدید؟ شاعر خلقی تاجیکستان استاد میرزا ترسونزاده کدام سال به دنیا آمدند؟ خب کدام سال کجا آوردگی شامم گم می؟ اگر خواهشتون باشد برای ما مهم است سالش گویید. من استید من 30 ثانیه وقت رو جدا میکنم، بعدا 3 واریانت رو میگم، از 3 واریانت یک تاش رو انتخاب میکنید. شما فکر کنید 30 ثانیه وقت دارید، وقت رفته ایستاده است. شاعر خلقی تاجیکستان استاد میرزا ترسونزاده کدام سال به دنیا آمده بودند؟ 20 ثانیه دیگر وقت دارید. من سه واریانت دیگر رو من قرائت میکنم، از 3 واریانت یک در جوابی درست است شما انتخاب میکنید. خب نه واریانت لازم نیست من میگم وقت به انجام رسید. خب شما اطمینان دارید که به سوال جوابی درست میگردانید؟ چون که این سوال رو سوال دوم شما قبول میکنیم. اگر که شما با دوم سوال جواب گردانید سوم سوال میموند. همه جواب میتیم واسه مرحمت ما شما رو میشنویم. سنه میرزا ترسونزاده سنه دوم مای 1911 تولد یافتم. آفرین استاد میرزا ترسونزاده. جواب مرگشون 24 سپتامبر 1977. جواب شما رو ما قبول میکنیم برادر. سلامت باشید، جوابتون درست است. میگذاریم بس سوال سوم. آفرین. معلوم که فنی زبان و ادبیات تاجیک رو نظم میخونده اید. خب شما از کدام منطقه تاجیکستان گفتید؟ من خوجند. از شهر خوجند و نوعه خانچی گفتگی یاد نومش تغییرات دیوشتیش نوعه دیوشتیچ. فهمم. خب مصرع شعری رو قرائت میکنم. نامی 4 تن از شاعران و نویسندگان رو نامبر میکنم، یعنی که 4 واریانت رو یک نفرش رو شما انتخاب میکنید. دیگه سوال نیست. شما خب ادبیات شوق ندارید؟ نه سوال ساده است. سوال بسیار ساده است. 4 واریانت پیشنهاد میکنم. فکر میکنید بسیار شعر مشهور است. این رو شما حتما در مکتب حتما شنیده اید. در هر یک من حتی یاد دارم که در هر یک همون سری گردشی همون مکتب میگیم اگر خطا نکنیم همین شعرها نویسنده ماندگی بودند. خب گوش میکنیم. بناهای آباد گردند خراب، زیباران و از تابش آفتاب. پی افکندم از نظم کاخ بلند، که از باد و باران نیابم گزند. نمیرم از این پس که من زندم، که تخم سخن را پراکندم. شعر را قرائت کنم یک بار دیگر. بناهای آباد گردند خراب، زیباران و از تابش آفتاب. پی افکندم از نظم کاخ بلند، که از باد و باران نیابد گزند. نمیرم از این پس که من زنده ام، که تخم سخن رو پراکندم. خب بیایید من واریانت ها رو پیشنهاد میکنم. نه واریانت لازم نیست. استید از روی قاعده عمل میکنیم. چطوری که روسو میگن پچس نباشده. خب واریانت یکم استاد میرزا عبدالقادر بدل. واریانت دوم نظام گنجوی. واریانت سوم سیدای نصفی. واریانت چهارم ابوالقاسم فردوسی.
30 ثانیه وقت را جدا میکنم. مرحمت فکر کنید سراسیمه نشوید. خب وقت رفت. معلش فکر کنید مصرع‌های شعری بسیار مشهور هستند. هر زمان در مکتب این رو به یادمون می آوردند استاد و در هر یک دیوارهای مکتب نیز آویزان بودند. البته شما علاقه آماده هستید؟ البته خب 10 ثانیه دیگر ماند. 10 ثانیه دیگر ماند. فکر میکنم همین روز شما غالب بخش سوال جواب بگردید. رحمت من فکر میکنم حالا شما را غالب اعلان نکردم. شاهین سراسیمه نشوید. وقت به انجام رسید. خب شعر رو قرائت کنم یا که این واریانت ها رو؟ یا که من کنم قرائت. شعر رو؟ بیایید مرحمت چرا نه قرائت کنید اگر خواهشتان باشد. بیناهای آباد گردن خراب، زباران از تابش آفتاب، پای افکنم از نفس کوه بلند که از باد و باران نیابد گزم. بدین ناموس پس سالها بگذرد، بیخوانند خر آن کس که دارند اختیارات، بیگوید بر بسا من آفرین اگر دارد خشوع روی و دین. خب شاهین از 4 واریانتی که من پیشنهاد کرده بودم شما کدامش رو انتخاب کردید؟ من واریانت ها رو یک بار دیگر استید سراسیمه نشوید. چرا شما سراسیمه میشوید؟ من 4 واریانت است یک بار دیگر قرائت میکنم. یکم استاد میرزا عبدالقادر بدیل، دوم نظامی گنجوی، سوم سیدای نصفی، چهارم استاد ابوالقاسم فردوسی. ابوالقاسم فردوسی البته این از شاهنامه. اطمینان کامل دارید؟ البته. رفت و همین مصرع‌های شعری از استاد ابوالقاسم فردوسی نباشن. شما میدونید که 300 روبل رو از دست میدهید. هیچ گم نیست. نه که من باور کامل دارم که ابوالقاسم فردوسی. از کدام زمان در خاطرتان مانده است که همین مصرع‌های شعری از استاد ابوالقاسم فردوسی است؟ این من از یاد کرده بودم اینه. کدام سال؟ اگر مخفی نباشد. کدام سال؟ دوره های مکتب خانه؟ همه دوره های مکتب خانه 2018-17. استاد زبان ادبیاتتان کی بود؟ استاد ادبیات یونسوف بودن. یونسوف رسول جان دیگه معلم بودن. انا همون با استاد یونسوف رسول جانت هزار رحمت کی انا همین شعر در کلای شما خواننده است و جای کرده است. آفرین جواب درست است. تشکر جواب شما درست است. شاهین با 3 سوال ما پورا جواب گردانیدن. مصرع‌های شعری تعلق دارد به از شاهنامه بزرگ استاد ابوالقاسم فردوسی است. خب شاهین شما به 3 سوال جواب دادید. خب یک سوال دیگر میدیم. اگر به همین سوال میتوانید که 3 سوال جواب دادید، میتوانید که علاقه شما 300 روبل رو برد کردید. 300 روبل برد کردید. 3 سوال من حال حاضر مبلغ رو به شما میفرستم. 3 سوال رو جواب درست گردانیدید. به هر یک سوالتون 100 روبلی 300 روبل برد کردید. اگر خواهید از ادامه بازی دست میکشید، نخواهید اگر خواهشتان باشد از خودتون باوری داشته باشید. مرحمت ما 4م سوال رو پیشنهاد میکنیم، لیکن سوال 4می ما نه 100 روبل بلکه 200 روبل است. یعنی که 3 سوال با 3 سوال جواب گرداندگیتون 300 روبل، بعد 4م سوالی که جواب گردانید جواب درست 200 روبل میشود. 500 روبل شما برد کردید، برد میکنید. اگر من همون سوال 4م جواب داده نتونم اگر 300 روبلتون از دست می رود. 300 روبلتون از دست می رود. انتخاب کنید شاین. از دست می رود. شما یا اینکه بچه سوال 4م جواب میگردونید 500 روبل رو میگیرید، یا اینکه از بازی دست میکشید. لیکن سوال مشکل نیست. من با واریانت هاش پیشنهاد میکنم. شما مکتب میانه رو گفتید چطوره که نو ختم کردید، همین سال ختم کردید، حتما این سوال رو آشنا هستید. 30 ثانیه وقت جدا میکنم، 3 واریانت پیشنهاد میکنم، فکر میکنید با سوال جواب میگردونید. گفته میتوانیم که کدام زبان میشه کدام چیز از فن گئوگرافیا. سوال آزاد است. سوالی هست که هر یک زمانی رو از رادیو و تلویزیون و از همینجا میشنوی. جان بحث نباشه.
аз идомаи бозӣ даст мекашӣ шоҳин اصل کم از شیره میگن کو بسه درست маблағи зиёд низ ба ҳеҷ кас зарар надорад. шумо ба 3 савол ҷавоби дуруст гардонидед. 3 саволе ки аз ҳама саволҳои қиинтар буданд ҷавоби дуруст гардонида тавонистед. ҷавоб гардонидед. 300 рубла бурд кардед. агар ба 4 савол ҷавоб дед бурд мекунед 500 рубл. نمیشه کجا خب қарори шумо аз бозӣ даст мекашед ё идома медиҳед? از بازی دست میکشم کجا میشه راست қабул. ташаккур, саломат бошед. як дақиқа дар хати алоқа бимонед ки ман шумораи рақами телефони шуморо нависонда бигирам. майлаш, ман баъди барнома, баъд аз барнома ҳатман дар ин ҳамин номер занг мезанам, шумораи худатонро мегирам. қабул? ҳозир дар хати алоқа истед, дар хати алоқа истед оле. Оле гӯширо нагузоред. гӯширо нагузоред. шумо ғолиби бахш ҳастед. офарин ки ба саволҳо ҷавоб гардонида тавонистед. метавонед ки ҳар рӯза моро ҳамроҳӣ кунед. خب من شماره رو گرفتم. شاهین غالب بخش امروزه بخش سوال و جواب است. تشکر زیاد برادر عزیز. با شما خیر و خوش میکنیم. برنامه خب برنامه ما مستقیما در فیسبوک و یوتیوب می رود. بالای این ما در خط موج رادیو هستیم. نام رادیوی ما مهاجر. استودیو مرکزی ما در شهر مسکو. برنامه هموطن همه روزه مستقیم جریان میگیرد. آغاز برنامه ساعت 2 است. ما امروز کمی متاسفانه دیر کردیم، دیرتر شروع کردیم، 45 دقیقه دیرتر شروع کردیم، لیکن عذرخواهی کردم من در آغاز از شنوندگان و هر روزه به طور هر روزه از روز دوشنبه تا روز جمعه برنامه ما مستقیما جریان میگیرد. ساعت 14. ساعت 14 و چند ساعت دوام میکنن؟ 1 ساعت. بخش سوال جواب در همین برنامه هست. همین خیلی چطوره که امروز سوال ها بودن، همین خیلی سوال های ساده هستن، سوال های عامه فهم هستن، سوال های هستن که خاطر ده میماند. همین سوال ها رو من پیشنهاد میکنم. هر نفر که جواب گردونید مبلغ. خب با شما تشکر. نفهمیدم. مرحمت هر خواهشی سرودی درخواستی دارید به نفر سلام میرسونید، دوستی خود رو تبریک میکنید. مرحمت. چی گفتنی دارید؟ ما شما رو گوش میکنیم. شنوندگان نیست شما رو گوش میکنن. عادی اولا همه وطنان توجیه و سلامت باشن در غریبی تینجست امانیت. خب و با دوستان و کروش و اکان دوستان و بوریا استیکی و در ایوانتی که پوشکینسکی مسکوسکی اوبلاست کار میکنم و یا سلام خودم رو میرسانم. خب از کدام سراینده در وصفشون میخواهید که سرود پخش کنیم برایشون؟ ساختور شهر یکه ایران سراینده ایران ساختور. از ایران ساختور میشناسید؟ میشناسم حتما، چرا نه؟ خب تشکر زیاد شاهین. شما غالبی بخش هستید. من در انجام برنامه حتما با شما زنگ میزنم، مبلغ رو با شما ارسال میکنم حتما. خب درودی شنونده رو شاهین رو ما با برادرش کوروش دوستان یک نفر دیگر به گفت خودش بوریا که در پتمسکو میگن با کارهای خودشان مشغول بوده هستند. درود این برادر رو میرسونیم. شاهین بودند در بخش سوال جواب امروزه غالب گردیدند. با 3 سوال ما پر را جواب گردانیدند. ما شاهین رو غالب بخش اعلام کردیم. خب با 3 سوالی که جواب گردانیدند از ادامه بخش سوال جواب، یعنی که از جواب گفتن به سوال 4 دست کشیدند و خواستند که همین گفت خودشون که اصل چی گفتن که اصل یک قسمش هم باشه شیرین است. چی گفتند؟ همین خیلی یک مطلب گفتند برادر و با 300 روبل قناعت کردند و با 4 سوال ما جواب نگردانیدند. یگان نفر دیگر آماده باشد مرحمت، ما سوال رو پیشنهاد میکنیم. تا این وقت من سرودی درخواست کرده شاهین رو جستجو میکنم. شاهین برای
خب نزدیکان و رفیقان خودشون سرود ستار رو انتخاب کردند، درخواست کردند که برای پخش کنیم. ما نیز حتما سرود درخواست کرده برادر رو پخش میکنیم. خاطر رسان میکنیم شنوندگان عزیز که برنامه هموطن مستقیما از استودیو مرکزی رادیو موجیر جریان دارد. برنامه فرهنگی است، برنامه فراغتی است، برنامه شماست، بهر شماست شنوندگان عزیز. خب بخش سوال جواب اگر باشد یگان نفر مرحمت ما ادامه میدیم بخش سوال جواب رو. اگر باشد یگان نفر، نباشد بعد دیگر بخش ها میگذاریم، چون که در اینجا نامه های تبریکاتی آمدند یک چند عدد. اگر که اینها رو قرائت نکنیم شنونده ما ناراحت میشن. حتما ما هر یک سرود و هر یک تکلیف و درخواست شما رو قبول میکنیم، سرودهای میخواستگیتون رو پخش میکنیم. راه افتادن نباشید. حتما در جریان برنامه. در اینجا نامه، چون که ما بخش سوال جواب رو برده ایستاده بودیم و نامه ها زیاد آمدن، من اونها رو قرائت نکردم. این حال خب سرود ستار رو پخش میکنم، بعدا برنامه رو ادامه میدیم. این سرود رو درخواست کرده بود شاهین از شهر مسکو، غالب بخش سوال جواب. مرحمت سرود ستار. سلام. عشق من که یاد تو چه پا بر جاست. سلام بر روی ماه تو عزیز دل، سلام از ما. توی رویای کوتاهی دعای هر سحرگاهی شدم خواب عشقت، چون مرا این گونه میخواهی. شدم خواب عشقت، چون مرا این گونه میخواهی. خاموشم که با شادی نمی جوشم. ندارم هیچ گناهی جز که از تو چشم نمی پوشم. تو غم در شکل آوازی، شکوه اوج پروازی. نداری هیچ گناهی جز که بر من دل نمی بازی. نداری هیچ گناهی جز که بر من دل نمی بازی. دیوانه میخواهی، ز خود بیگانه میخواهی. مرا دل باخته چون مجنون، ز من افسانه میخواهی. شدم بیگانه با هستی، ز خود بی خودتر از مستی.
نگاهم کن شدم هر آنچه می‌خواستی. سلام ای کهنه عشق من، به یاد تو چه پا بر جا. سلام بر روی ماه تو عزیز دل، سلام از ما. بکش دل را شهامت کن، مرا از قصه راحت کن. شدم انگشت نمای خلق، مرا تو درس عبرت کن. بکن حرف مرا باور، نیابی از من عاشق‌تر. نمی ترسم من از اقرار، گذشت بس سرم دیگر. سلام ای کهنه عشق من، که یاد تو چه پا بر جا. سلام بر روی ماه تو عزیز دل، سلام از ما. سلام ای کهنه عشق من، که یاد تو چه پا بر جا. سلام بر روی ماه تو عزیز دل. خب شنوندگان عزیز، خسته نباشید. برنامه هموطن است، برنامه فراغتی بهره شماست، بهره شنوندگان عزیز رادیو مهاجر. ما در استودیو مرکزی رادیو مهاجر قرار داریم و شماره ما در استودیو 8 967 111 56 46 8 965 151 0410. مستقیما میتوانید با ما در تماس باشید و درخواست و تکلیف و پیشنهاد شما رو ما گوش میکنیم، سرودهای درخواستی شما رو پخش میکنیم. در اینجا یک نفر با نام دلیر از ما خواهش کرده است که مادرش رو تبریک بگویم چون امروز زادروز داشته است و یک سرود بهروز در وصف مادر رو خواهش کرده است. خب دوستی عزیز، ما نیز مادر شما رو تبریک میگیم. با مادر جانتون گفتنی هستیم که آسایش عمر ما شمایید، برشته مهر ما وفایید. در هر نفس شما با مایید، در دیده و دل همیشه جایید. بگذار مادرتون همیشه انمون سایبون سر شما باشد. دوستی عزیز، انمین هر سال با انمین روز خوشی و خرسندی زادروز مادرتان را تجلیل کنید و ما نیز در زادروز مادر شما، در تبریکاتی زادروز مادر شما همراه باشیم. سرودی درخواست کرده دلیر را از بهروز در وصف مادر خواهش کردند، ما حتما پخش میکنیم، به نوبت میگیریم. در اینجا یک نفر دیگر، شنونده دیگر، چه رقم اخیر تلفنشون 5195 نویسنده است که سرود ارکین اودینایف رو درخواست کرده است. چیزی نگفته است ولی سرود ارکین اودینایف رو درخواست کرده است. خب میشنویم سرود بهروز در وصف مادر رو، بعدا سرود ارکین اودینایف رو. بعدا شنوندگان عزیز، به همین برنامه رو من به انجام میرسونم. فراموش نسازید پگاه ساعت 2 به وقت مسکو، یعنی که 14:00 برنامه مستقیما برنامه هموطن رو آغاز میکنیم. از روز دوشنبه تا روز پنجشنبه تا روز جمعه برنامه ما ادامه میکند و در برنامه ما بخشای جالب داریم، بخشای سوال جواب داریم، دیگر بخشای داریم که حتما به شما پسند می آید و از همه شوق‌آورش این بخش سوال جواب است که چطوری که دیدید امروز یکی از شنوندگان ما غالب اومدن و مکافات پولی رو سزاوار دانستیم برای اون کس. خب شما نیز میتونید پگاه با بخش سوال جواب ما یا اینکه با دیگر بخش‌های ما همراهی کنید. اگر خواهشتون باشد در بخش سوال جواب شرکت کنید، با سوال‌های ما جواب گردانید و صاحب مکافات پولی گردید. خب سرودی درخواست کرده دلیر بهر مادرشان درخواست کرده بودند که از بهروز در خواسته بودند که سرود بهروز در وصف مادر رو پخش کنیم. بعدا سرود شنونده دیگری ما که 5195 سرود ارکین اودینایف رو درخواست کرده بودند میشنویم. برنامه رو به همین معنا به انجام میرسونم تا پگاهی.
سلامت و سربلند بمانید. اگر در باغی دل محبت کاری همان بیش گفته از اون قطره بارانی مادرها از غمی ما سوخته و بیماری ما ولی رفته برا و به بیابانی مادرها از غمی ما سوخته و بیماری ما غریب گشته برا و به بیابان مادر مادرها در غمی من خونی دل خوردی راحت برای من هرگز نبردی هر کجا هستی سرت سلامت عزیزم خاکی پای تو ببوسم که به بهایی مادر تو اگر در باغی دل محبت کاری همه بیش گفته از اون قطعی بارانی مادر مادر از خانه غم از تو بگیرم تو بخند از تای دل در تو بمیرم تو دیگر گریه نکن از غم دنیای برای بعد نروم تو پناه کجای مادر تو دیگر گریه نکن از غم دنیای برای بعد نروم تا بنا کجای مادرها از غم ما سوخته و بیمانی ما غریب گشته برا و به بیابانی